ترفند عجیبی که ردبول را از ورشکستگی نجات داد. حدود سال 1990 میلادی ردبول تازه کارش رو شروع کرده بود و هیچ بودجه‌ای برای تبلیغات و مارکتینگ نداشت. او مجبور بود توی بازه زمانی چند ماهه فروشش رو چند برابر کنه، وگرنه به خاطر هزینه‌هایی که داشت ورشکست میشد. مدیرای بازاریابی ردبول جمع شدن و به یه ایده‌ای رسیدن که به عقل جنم نمی رسید. رفتن محله های لوکس و مرفه نشین انگلیس و خفن‌ترین مهمونی و پارتی های اون منطقه رو پیدا کردن. صبح زود بعد از تمام شدن پارتی، قوطی های خالی ردبول رو تو سطح آشغال و جوهای اطراف قاطی آشغالای مهمونی گذاشتن. حالا قسمت جالبش اینجاست. مردمی که از اونجا رد می شدن چشمشون به زباله ها می افتاد و براشون سوال پیش می اومد که این چه محصول جدید و خفنیه که این پولدارا تو جمعای خصوصیشون می خورن و ما هنوز نمیدونیم چیه و چیز زیادی ازش نشنیدیم. و حتی می رفتن و از دوستاشون سوال می کردن بلکه اونا بدونن. اونا هم از دوستای دیگرشون میپرسیدن و به همین سادگی با تکنیک بازاریابی ویروسی اسم ردبول تو کل انگلیس پیچید و فقط توی 2 ماه فروش ردبول 20 برابر شد.